در این که اینها دارن جنایت میکنن یه خورده شما تعجب کردید، عجیبه براتون، میگید آقا آدم بکشی دیگه اینجوری نکش، انقدر تابلو دیگه نه. مثلا خودت بگی برید تو بیمارستان اونجا امنه، بعد عمدن بیمارستان رو بزنی. چرا؟ چون میدونی که مردم اولین چیزی که براشون مهمه بچه‌هاشونه، امن‌ترین جا بچه‌هاشونو میبرن. یه روز پزشک اطفالی من میگفتش که مردم وقتی میان برای بچه‌شون چیزی میخوان، مثلا بهشون میگی مثلا 2 مدل داره، میگه اون بهتره رو بده، اون گرونتره. همینه دیگه. میدونن، یعنی میدونن عمدی بچه کشی. دلیلش چیه؟ یک بخشی از آن اعتقادیه. اینا جایی بهتون نمیگن، نمیتونن بگم، انتظار نشوش طرف تو تلویزیون ها رو بگین که اعتقادات تحریف شده اینها دستور به این کار میده، نه اینکه بیان میکنه و کنارش رد میشه، دستور به این کار میده. سیره انبیاءشونه، هیچ پیغمبر این کارا رو نمیکرده ها، اینا تحریف کرد. یحرفون الکلم عن مواضعه، قرآن میفرماد اینا کلمات جابجا کرد. ببین یه عمر این کتاب افتاد، امروز اومدم واسهتون تورات بخونم، این با تورات 100 ساله است، عتیقه هم اصلا یه جوری تورات داشتم میومدم میشم صفحه‌هاش آماده میکردم، یک دو تا صفحه‌اش هم پاره شد. خب من رو براتون بخونم یه بخشایشو کوتاه، شاید مثلا 3-4 دقیقه بخوام رو بخونم که ببینید اینا چرا این کارو انجام. یه بخشیش سیاست ورزی اینا، حالا میرسم اونو میگم. تقریبا ما هیچ پیغمبر سالمی تو این کتاب نداریم، هیچ. همه ی پیغمبر یه بلایی سرش آورد، از زناکار و مشروب خور و نمیدونم دروغگو و دزد و قاتل و بگیر داری، نه عادیشا، زناکار عادی نه، مثلا ببخشید زنای با محارم، هر آنچه که خودشون لایقشون بودن نسبت دادن به انبیا. برای همین قرآن یه بخشی از قرآن رو فقط گذاشته شده برای پاکسازی انبیا. و ما کفر از سلیمان کافر نشد. خدا آخه این چه حرفی؟ کی میگه پیغمبرت کافر شد؟ آخه حالا تو خبر نداری، ما مسلمان تورات نخون نمیدونیم، اینجا بخونیم او کافر بود و اوضاعش هم خراب بود. 900 تا زن داشت، بعد می‌خواست دل اینا رو به دست بیاره، همون بت پرست عموما، بعد اینکه دلشون رو به دست بیاره مخشون رو بزنه، بت اونا رو میپرستید یه دو. قرآن میفهمه و ما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا. شما رفتید حرفای شیاطین رو برداشتید آوردید اینجا کتاب کردید. قرآن یک بخشی گذاشته میگه خداوند زمین و آسمان رو در 6 دوران آفرید، فی 6 ایام، و به خاطر اینکه خسته نشد. خدا آخه این شرف خسته میشه اصلا؟ خدا آخه اینجا گفته روز 6 در 6 روز هفتم استراحت کرد. آخه خدا هم باشه خسته میشه. اصلا جسمانیت خدا این توئه. وهابی‌ها از اینجا گرفتن خدا جسمه. گفتم قبلا مثلا توش موندن و گیر کردن زاییدن، نمیدونن چیکار کنن. خدا جسم، بعد گفتن خب خدا یه کرسی داره روش میشینه، صندلی داره، بعد حتما باید صندلی از خودت گنده‌تر باشه دیگه، این صندلی حتما بزرگتره. بعد گفتم پس الله اکبر چی میشه؟ اینجا که کرسی‌ها بزرگتره. خب و الله اکبر یعنی گیر کردن یه اینا، یعنی میخوام بگم نه تنها خودشون، هر جایی رو دست گذاشتن نجس کردن. همین تو مسیحیت وارد شدن یک داستانی ساختن، تو اسلام وارد شدن فرقه های درست کردن. در حذف اهل بیت هم نفرات اوله. امیرالمومنین اینا به شهادت رسیدن، مجرم یهودیه. چرا شما متوجه نیستین؟ چون عرب مادر براش مهم نبوده، پدر رو ثبت می‌کرده، در حالی که اینا نسب از مادر منتقل میشه. چرا نسب از مادر منتقل میشه؟ چون نژاد پرستن. چون اگه بپذیرن نسب از پدر منتقل میشه، مسلمان ها هم صاحب نژاد خوبن. چرا؟ چون از حضرت اسماعیل. اینا چون میخوان بگن فقط اسحاق خوبه، اسماعیل نه، چون باباشون که یکی بود، حضرت ابراهیم. مادراشون فرق داشته. مادر اسماعیل کنیز بوده، مادر اینا حضرت سارا میگن چی؟ کنیز نبوده، زن آزاد بوده. اصلا ما یکی از کاری که ما مسلمان و ما شیعیان رو انجام بدیم، حضرت داوود پیغمبر ماست، حضرت سلیمان پیغمبر ماست. برای اولین بار در مورد اینا درست صحبت شده، به واسطه اهل بیت درست صحبت شده. وگرنه همین متاسفانه اراجیف
به واسطه آنچه اسرائیلیات خونده میشه به واسطه از یهودی‌ها مسیحیای مشکوک به مسلمانی وارد اسلام هم کردن. همسایه بغلیمون از این روایت زیاد داره. الحمدلله شیعیان پاکسازی کردن، ائمه‌ای بودن، در تشیع هم روایت وارد کردن، اما خب محل توجه نیست، همین جعلی. امام حسین هم اینا به شهادت رسوندن. اونهایی که قاصد به حق اهل بیت بودن هم پا منبر اینا بودن. میدونید دیگه، پیامبر رگ گردنش میزد، گفت چی میخواد شما از این مدرسه المسکه بنی مدینه؟ اون دوتا رو نمیتونید جلوشون بگی، دائم تو اون المسکه بودن، دنبال پیشگویی‌هایی بودن که ببینن آقابت پیغمبر چه میشه. طبق اون پیشگویی هم اهل بیت پیغمبر به خاک و خون کشیدن. حبقوق نبی که توی سرکان دفنه از انبیاء بنی اسرائیل پیشگویی میکنه، میگه که توضیح میده راجع به پیامبر و اهل کشا، یعنی اهل کسا، که میگه با اهل کسا را در بلا دیدم. اصلا باید پیامبر اهل بیتش زیر یک کسای امانی جمع میکرد تا این پیشگویی محقق بشه، تا اینا بفهمم. از خودتون نمیپرسید برای چی مثلا آقا منم میتونم بیام زیر اون عبا؟ نه تو نمیتونی بیای. آقا تو میتونی بیای. آقا برای چی؟ چه ضرورتی داره همه زیر یه عبای جمع شن؟ ها؟ این از خودتون نمیپرسید؟ این پیشگویی نبی خدا بود، 2500 سال پیش زندگی میکرده. بابا آقا اون اصلیات تو راهن، اونا میان، نور الهی اونان. خیلی از اینا موارد متعدد، من نمیخوام خیلی وارد بشم. اصلا شمر یه کلمه عبریه، عربی نیست. بعدم وارد زبان شمر به عبری یعنی قصه گو، عربی سمیره. مفصل اسناد یهودی بودن شمر حداقل در 15 تا سند من پیدا کردم. اینجا محل بحثم نیست. امام کاظم ما رو کی به شهادت رسوند؟ هارون به هر کی دستور میداد انجام نمیدادن. سندی ابن شهاک، سندی بن شهاک، از هنوز این اسمو میذارن، هنوز شهاک میذارن، همین الان اسمو هنوز دارن استفاده میکنن. اون یهودیه کشت، اونا نشونه ها رو داشتن و میدونستن دشمن اصلی ما همینان. ما با اینا پدرکشتگی داریم، بدونیم. وقتی امام صادق علیه السلام ازش پرسیدن که این 2 بار فتنه بنی اسرائیل چیز حضرت فرمود، به 2 بار فتنه بنی اسرائیل چیز حضرت فرمود؟ به قتل علی و قتل الحسین. امیرالمومنین فست و رب الکعبه، به خدای کعبه رستگار شدن. بقیه‌شو نمیگن رو منبر. پسر زن یهودی را بگیرید. صراحتا امیرالمومنین فرموده پسر زن یهودی را بگیر، نمیفرماد پسر مرد یهودی. پسر زن یهودی را بگیر. میدونه اساسا هدف بود. علامت علی حذف میشه. برنامه میدونید چی بود؟ اسلام وقتی آمد تو پیشگویی این بود که پیامبر قطعاً به قدرت میرسه. اینا اومدن دور پیغمبر گرفت. اما بعدش دیده بودن اهل بیت را در بلا دیدن، گفتن پس بعدش پیروزیم. جلوی خود پیغمبر نمیتونیم بایستیم، اما بعدش پیروزیم. بعد برنامه چی بود؟ تو یه فاصله زمانی مؤثری قدرت بیفته دست شاخه یهود در عربستان. کجا؟ کی؟ بنی امیه. خوب دقت بفهم. امیه به امیرالمومنین صراحتا به معاویه میفرماد، حضرت میفرماد بابا تو اصلا از قریش نیستی، چی خود قاتل آدمو کردی؟ و لیس اللصیق کالصریح، تو الصاق شدی به قریش. ما که میدونیم یک سنت مزخرفی اعراب داشتن، اگه شما فرزند خونده داشتی عین فرزند خودت بود، هیچ فرقی نداشت. برای همین این ماجرای زید پیش آمد. اصلا خدا پیش آورد که مثل فرزند خود آدم نباشد، چون اگه این اتفاق نمیافتاد بچه‌های زید بعدا میشدن آل محمد. متوجهید؟ خدا می‌خواست اینو درست کنه. تنها صحابه پیغمبر که شیعه و سنی اجماع دارن اسمش تو قرآن اومده، از 100,000 تا صحابه فقط زیده اسمش صراحتا اومده، برای اینکه می‌خواست تمام کنه که بگه بچه‌ها این آل محمد نمیشن. خوب دقت کنید. یه سنت فرزند خوندگی دعوا شد توی اجداد پیغمبر. میدونید دیگه معروف بود بین این دوتا برادری که میگن با شمشیر اینا رو جدا کردن، این داستان‌ها. شورای دارالندوه اخراجش کرد عبد شمسو، گفت برو شامات. رفت کجا؟ اون فلسطین.
ما تو این منطقه. در اونجا یه غلام یهودی خرید به اسم چی؟ امیه. اینو برداشت با خودش آورد توی حجاز. 10 سالش که تموم شد، 10 سال تبعیدش، برگشت گفت این فرزند خوانده من است. فرزند خواندم عین چی؟ فرزند. اینا یهودیه. و هذا یوم تبرکت بهی بنو امیه و ابن آکلة الاکباد اللعین ابن اللعین. یعنی چی؟ اون روز این مبارک است. شما متوجه نمیشید، من یهود پژوه متوجه میشم. اون روز چه روزیه؟ روز عاشورا، یوم کیپور، همون روزی که حماس حمله کرد به اینا. روز مقدس یهودی‌ها که این روزه میگرفت. برای چی تو روز عاشورا اینا روزه میگیرن؟ ما نمیگیریم؟ به سنت یهودی دارن عمل میکنن. تو سنت بنی اسرائیل بود. برخی از اعراب قبل از اسلام هم روزه میگرفتن. اون روزو یوم عاشورا فقط عاشورا شده. اصلا اینا 3 روز کشش دادن که روز عاشورا حضرتو بزنن. چرا؟ چون تو این کتاب آمده و خداوند در کنار فرات ذبحی دارد. بابا تو این کتاب آمده یه ذبحی دارد، تو برو به اون ذبیح کمک کن. چرا همیشه میری سمت بد تاریخ ما میستی؟ نه چون ذبحی داره پس ذبح میشه، ما میریم ذبحش میکنیم. 12 نفر میرن تو گودال بحر میگردن، نمیتونن، شمر میره کارو انجام میده. این عادی نیست. من نمیگم امام صادق میفهمم به قتل قلی و قتل الحسین، بس این چیه؟